درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع قلمی بدون قالب هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع قلمی که بدون قالب هست، ببینین دوستان، این در ظرف یک بار مصرفه، یا میتونین شما از یه سینی استفاده کنین که این مقدار لبه داشته باشه. نخ فتیله که خودتون پارافین بزنین، آماده نگیرین. رنگ هایی که میخوام استفاده کنم، چون میخوام دو رنگ درست کنم، بنفش و رنگ زرد هست. میتونین تک رنگ هم درست کنین. برای تمیز کردن این ظرفمون پارافین مایع نیاز دارم. 2 تا لیوان یک بار مصرف که هر کدوم از این رنگ ها رو داخل یه دونه از این لیوان ها میریزم. پودر طلا و تربانتین هم که برای تزیین لبه شمع قلمی ما هستش. و پارافینی که استفاده میکنم، چون باید حالت انعطاف و کشسانی داشته باشه، از اسپی وکس استفاده میکنم. به طریق بنماری میذارم که ذوب بشه. حالا میزانی که میخواین شما ذوب کنین این اسپی وکس رو، میتونین رو وزنه بذارین، چیزی در حدود 200 گرم. میتونین داخل ظرفی بریزین و رو وزنتون بذارین، اینو وزن کنین بذارین به طریق بنماری آب بشه. تا پارافین ذوب بشه، من این ظرفی که میخوام پارافین رو بریزم داخلش با پارافین مایع خوب تمیزش میکنم. شما میتونین از این مدل ظرف که من میخوام برای این شمع استفاده کنم، اگه سیلیکونیش رو پیدا کردین میتونین خریداری کنین و برای درست کردن این شمع استفاده کنین. پارافینمون ذوب شد. حالا این پارافین رو نگاه کنین، ذوب شده. اینو در به اندازه مساوی داخل لیوانا میریزم. حالا این نخ فتیله که پارافین زده نبود و داخل یکی از اینا میندازم تا قبل از اینکه بهش رنگ بزنم. یه مقدار حدود چند ثانیه میذارم که بمونه. بعد از داخل پارافین در میارم و با دستمال کاغذی خیلی آهسته میکشم میارم بالا. با دستتون اگه این کار رو انجام بدین، چون داغه ممکنه این مقدار دستتون بسوزه. میذارم تا خشک بشه. حالا داخل این پارافینا رو بهشون رنگ اضافه میکنم. میتونین از قطره چکان استفاده کنین. رنگو میریزم هم میزنم. میتونین بهش اسانس هم اضافه کنین. تا وقتی که پارافینتون داغ هست اسانس بهش بزنین. اسانس هم از جایی بخرین که مورد اطمینان باشه. یه مقدارم بنفش به این میزنم. ترکیب رنگ به سلیقه خودتونه، کم رنگ بودن یا پر رنگ بودن. پارافینم همینطور. خب دوستان، حالا این پارافینا آماده هستش رنگاشون. وقتی که میخوام بریزم داخل این ظرف، هر دو رو همزمان با هم میریزم. فقط در نظر داشته باشین که این مدل شمع نباید نازک باشه، به خاطر همین ظرفی که انتخاب میکنین باید لبه داشته باشه. اینو منتظر میمونم تا خشک بشه. دقت داشته باشید پارافین اسپی وکس رو زود بر ندارین، باید منتظر بمونین تا کاملا سرد بشه، بعد اینو از صفحه کارتون جدا کنین، چون اگه گرم جدا کنین حالت شکننده پیدا میکنه. وقتی که بهش زمان بدیم خودش از روی این صفحه جدا میشه.
خب وقتی این از رو صفحه کارتون جدا کردین، حالا دیگه باید این صفحه سیلیکونی رو پهن کنین، چون که باید اینو حالت رول درست کنین. ببینین این کارتون مثل ورقای بیزوکس در میاد. حالا باید با این انگشتتون لبه های کارتون رو نازک کنین و با کف دستتون فشار بیارین. این مقدار کمی گرما داره. لبهای کارتون یکم نازک بشه. بعد این فتیله رو میذارین قسمت ابتدای کارتون و فشار میدین به لبه کارتون که بشینه داخل اون پارافینتون. و بعد خیلی آروم اینو به سمت فتیله تا میکنین. هر جای کار که دیدین اگه احیانا داره میشکنه یا اینکه سرد شده و براتون رول کردن سخت میشه، میتونین از گرمای سشوار استفاده کنین. البته این اسپی وکس انقدر انعطافش بالا هست که موقعی که اگرم یه مقدار شکست، نگاه کنین مثل این کار اینجا، میتونین راحت اینو با انگشتتون جفت کنین و فشار بیارین و کاملا بذارین بشینه داخل اون نخ فتیلتون. مشکلی پیش نمیاد. این ابتدای کار هست. ببینین حالا خیلی آهسته همینو به همین صورت رول میکنیم به سمت بالا. نگاه کنین، ممکنه که تو کار بگین ای وای این شکسته اینجا خراب شده. نه، این میره داخل و سطح سالم میاد روی اون قرار میگیره. این لبه کارتون هم حتما باید لبه دار و تاب دارش کنین. نگاه کنین اسپی وکس به حد انعطافش بالا هست که من اینو میتونم به هر سمتی تابش بدم و وقتی یه مقدار سرد میشه انعطاف کار بیشتر میشه. بلندی این شمع قلمی به سلیقه خودتونه. اگه دیدین خیلی بلنده میتونین از پایین رو چاقو رو گرمش کنین و از قسمت پایین بستگی داره که کدوم قسمت رو میخوان قسمت بالا شما داشته باشین. اگه دوست دارین که قسمت بالاش زرد باشه میتونین این قسمت رو کوتاه کنین. اگه دوست دارین قسمت بنفشش بالا باشه قسمت پایین که زرد هست رو کوتاه ترش کنین. دوستان من قد این شمع رو کوتاه کردم چون خیلی بلند بود. بعد لبه هاشم که دیدین چطور نازکش کردم و همچنین قسمت بالاشو. حالا قسمت لبه هاشو میتونین شما با این پودر طلا و تربانتین میتونین تزیین کنین. یه مقدار خیلی کم تربانتین رو میریزین رو سطح کارتون، یعنی میتونین بریزین تو سر قسمت سر تربانتین، یه چند قطره میریزین
و بعد پودر طلا رو باهاش آغشته میکنین و حالا رو لبه های کار، لبه های این شمعتون میتونین این کار رو انجام بدین. قسمت بلندی شمع رو میتونین راحت با قیچی دوستان کوتاه کنین، هیچ مشکلی پیش نمیاد. و زمانی که دارین رول میکنین شمعتون رو، اگه احیانا این پارافین ترک برداشت، بلافاصله سشوار گرم بگیرین و با دستتون میتونین جفتش کنین. دقیقا مثل بیزوکس به هم میچسبه. انعطافی که داره با گرمای سشوار درست میشه. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع قلمی بدون قالب به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.